بچه در مورد سجف پشت، سجف جلو رو که بهتون گفتم، در مورد سجف پشت هم ببینیم هر چقدر که توی سرشونه جلو برای سجف داخل شدید و سجف رو کشیدید خطشو، برای پشت هم درست باید همون اندازه باشه. چرا؟ چون ما میخوایم سجفمون رو یک سره بدوزیم، میخوایم اینجا بین سجف پشت و سجف جلو پستی بلندی نباشه. من 6 سانت برای سجف جلو داخل شدم، برای پشتم همونقدر داخل میشم. این قسمتش رو هم 8 سانت اومدم پایین. اول یه مقدار صاف میام و بعد به سمت سرشونم گردش میکنم. ببینیم پوستیشم کردم، آماده است که بره روی پارچه. پارچم هم دوباره مثل سجف جلو اول لاییش میزنم و بعد سجفم رو میبرم، این قسمت صافش رو دو لایه بسته میذارم و سجف پشتم هم به همین شکل میبرم. تا رسیدیم به برش کار، یه چند تا نکته مهم داره که موقع برش باید رعایت بکنید، اونا رو بگم و بعد بریم سراغ دوخت. اول اینکه بچه‌ها این تیکه بالای یقه رو که ما از اینجا در آوردیم 3 تا نقطه‌ش رو شما باید حتما علامت گذاری کنید. یکی نقطه‌ای که موازی سرشونه است، یکی این نقطه بچه‌ها، خب همون نقطه‌ای که پیدا کرده بودیم 1 سانتی و نیم فاصله داشت، و یکی دیگه این نقطه دال یقه است. این 3 تا نقطه رو هم روی یقه هم روی بالا قسمت بالا تنتون علامت گذاری می‌کنید. این نکته اول. نکته دومی که وقتی الگو رو میذارید روی پارچه، اگر که دارید کت میدوزید حتما قسمت بالا تنه رو یعنی هم جلو هم پشت رو لای میچسبونید، بی شک اگر که دارید کت میدوزید. اگر نه بولیز شومیزه که لازم نیست. بعد نیاید بگید که استاد نمیدونم لاییمون اینجوری میشه اونجوری میشه. اگر لایی جنس خوب بگیرید، گرم بالا بگیرید و خوب لایی کوبی کنید، امکان اینکه جدا بشه به هیچ عنوان وجود نداره. پس حتما لایی بزنید. الان من لایی نزدم ولی شما حتما باید لایی بزنید. در مورد گذاشتن الگو روی پارچه، الان ببینید الگوی جلوی منه، حتما باید راستگیری کنید. خیلی وقت شما میایید راستگیریتون انجام نمیدید یا حالا غلط انجام میدید و بعد وقتی کت رو میدوزید این قسمت جلوی کت یا به سمت بیرون کشیده میشه یا بخواد روی همدیگه اضافه بیاد یا به سمت بالا کشیده میشه. اینا همه از اینه که راستگیری انجام ندادید. برای راستگیری ببینید من الگوم رو میذارم، اگر این ترکیه پارچم باشه با این تیکه کار راستگیری میکنم، به تیکه بالای یقه کار نداشته باشین چون این خط کج شده، فقط به قسمت پایین تر از شکست یقه. راستگیری هم چجوریه؟ ببینین خط کشمو میذارم، این نقطه هر چقدر فاصله داشت با خط ترکیه من، این نقطه پایینم همونقدر باید فاصله داشته باشه. پس مثلا اگه اینجا 7 سانتی اینجا هم 7 سانت باشه، اینجا هم 7 سانت باشه، یعنی فاصله این دگمه خور من از خط ترکیم باید یک اندازه باشه. علت راستگیری ما چیه بچه‌ها؟ بالاخره تار و پود ما در این حالتی که الان توی این خط هست با خطی که یه مقدار کج بشه متفاوته. تار و پود عمود بر هم دیگه هستن دیگه، عمود بر این خط ترکیه. ما میخوایم تار و پود ما در این نقطه و این نقطه توی یک شکل باشه. خب پس راستگیری میکنیم الگومون رو به این حالت. بعد نکته بعد این که اگر خواستین پنس کنفور بدوزین مثل مال من، ببینید ما روی الگو پنس کنفور رو تا نوک سینه میاریم، همینطور پنس توی کمر رو زیر سینه رو تا نوک سینه میاریم. اما اگه قرار بشه بدوزیمش حتما باید 3 سانت قدش رو کوتاه کنی. یعنی چی؟ یعنی من 3 سانت از این نقطه نوک سینه میام بیرون و بعد وصلش میکنم به انتهای ساسونم. به این حالت نگاه کنی، به این شکل ساسون جدید من میشه. همینطور این ساسون اگه قرار باشه این ساسون رو هم بدوزم باید 3 سانت بیام پایین و این رو کوتاهش بکنم. چرا این کارو میکنی؟ چون اگر اینو بخواید تا نوک سینه بدوزین فضای سینه‌تون کوچیک میشه. این نقطه یعنی این قسمتی که قراره حجم برای سینه داشته باشه لباس من از بین میره. این قسمت نکته دیگه فکر نکنم مونده باشه. ببینید تو درز پهلو معمولا 2 سانت زاپاس بذارید. حالا برای کسی که اولین بار میدوزید یا برای کسی که میگه من مثلا هی چاق و لاغر میشم که بتونید از اینجا گشاد و تنگش کنید. بقیه نقطه های کار رو یعنی این قسمت کار رو و این قسمت ها رو 1 سانت زاپاس دوخت میذارید. پایین کت هم که همیشه 3 سانت تا 4 سانت باید زاپاس دوخت بخوره، چه آستر بخواد بخوره چه آستر نخواد بخوره. خب الان من این کت رو دور تا دورش رو میبرم با همین زاپاس دوخته 1 سانت.
خب بچه اینجا یه نکته بگم، این قسمت ساسونتون رو بچه ها حتما وسطش رو پیدا میکنیم و به این حالت نگاه کنیم برش میزنید. چرا؟ چون وقتی ساسون رو میدوزید و میخواید به سمت بالا یا پایین بخوابونید کم نیاره ساسونتون. چند جایی که گفتم خیلی مهمه باید علامت بزنید و چرت میدید. ببینید به این حالت بهتره به جای چرت بچه‌ها به این حالت سه گوش کلیکش کنید، یعنی یه این حالت برش بزنید که خیلی هم باز نشه. دوباره این حالت اینجا ببینید مثل یه مثلث که سرش به سمت داخله خالی میکنم. اینم که این قسمت. همینطور این قسمت شکست یقه هم خیلی مهمه بچه‌ها، چون بعدا ممکنه شکست یقه رو تشخیص ندین، لازمه که بدونیم شکست یقه کجاست. خب این از قسمت جلوی کار که به این حالت برش خورد. مورد سجاف حتما قبل از اینکه سجافتون رو ببرید اون تیکه از پارچه‌ای که قرار ازش سجاف ببرید رو لای میدید. اصلا شک نکنید به این کار. خیلی وقتا بچه‌ها میان سجاف رو میبرن، لایی رو میبرن، بعد لایی رو میخوان به سجاف بچسبونن و بعد چه اتفاقی میفته؟ اینطور میشه که پایین مانتوتون دیدین یا میاد رو هم یا باز میشه. چرا؟ چون خیلی وقتا اثر اتو کردن وقتی که میخواید لایی رو حالا بچسبونید، وقتی پارچه رو بریدید سجاف از اون حالت صافی و راستایی خودش خارج میشه. بعد یادتون باشه دوباره لایی سجاف هم که بخواید راستاگیری کنید باز باید از این قسمت کار، حالا اگر که روی دولاه از این قسمت کار استفاده میکنید برای راستاگیریش و قد پایین کار رو هر چقدر گذاشتید برای سجاف هم باید همون قد بذارید. که بچه ها بالا یقه اگر پارچه داشتیم به اندازه کافی بتونید یکیشو از رو اریب در بیارید، یکیشو از روی راستا، خیلی کارتون قشنگتر میشه. از رو اریب در بیارین یعنی چی؟ ببینید الان این اگر ترکی پارچه من باشه از اینجا کافیه من اینو به این حالت تا بکنم بشه سه گوش. خب پارچه مقدار از پارچه‌تون پرت میشه ولی کارتون خیلی قشنگتر میشه. ببینید من اگه اینو بیارم اینجا رو دولای بسته بذارم، خب این میشه از روی اریب در آوردن. خب به این حالت تیکه رویه کارم رو از روی اریب در میارم، تیکه زیری رو از راستا. اگر پارچه‌تون کمه یا اگر که نه مثلا مال مشتری نمیرسه هیچ اشکال نداره، جفتش رو از روی راستا هم میتونید در بیارید، هیچ مشکلی پیش نمیاد. نقاطم باید مشخص بکنیم. بریم سراغ دوخت کار. خب بچه تو دوخت یقه انگلیسی ما سجاف رو یک سره آماده میکنیم. ببینید این سجاف جلوه، این دو تا تیکه، این سجاف پشته. اولین کاری که میکنم میام سرشونه های سجاف پشت و جلو رو به هم دیگه وصل میکنم، بعد یه سجاف یک سره به من میده. وقتی سجاف یک سره بهتون داد حالا میتونید لبه کارتون رو پاکدوزی کنید. این پاکدوزی رو میتونید با نوار گان انجام بدید، نوار ریب انجام بدید. اگه جنس پارچه‌تون ظریفه، کت نیست و ممکنه که از زیر اون نوار برجستگی داشته باشه و دیده بشه، با یه سردوز ساده هم میتونید. پس یک سره ببینید دور تا دور بیرونی کار رو پاکدوزی میکنید. این دوتا رو وصل کنید، سرشونه ها رو باز کنید، اتو بزنید و دور کار رو پاکدوزی کنید. بچه از این رنگ استفاده کردم برای نوار اوری. گاهی وقتا که مثلا هم رنگ کارتون نوار پیدا نمی کنید و ممکنه یه ذره متفاوت بشه، از یه رنگی که متناسب با رنگ پارچتون باشه میتونید استفاده کنید، همین خودش بهش جلوه میده. و دومی که اگر قرار بود من این کار رو آستری بدم، خب الان قرار بود این سجاف آماده کردم وصلش کنم به آستری، از یه نوار مغزی یا یه نوار اوری تو لبه کار بچه ها استفاده میکردم، دور تا دور کار ببینید به این حالت میدوختم. نگاه کنید میذاشتمش لبه سجافم مثلا با فاصله نیم سانت یا 1 سانت دوخت میزدم، بعد میومدم سجافم رو به آستر وصل میکردم که این نوار اوریب یا این نوار مغزی بین سجافم و آسترم یه جلوه قشنگی میده. اون موقع حتما باید یه رنگی بگیرید این نوار مغزی یا نوار اوریبتون رو که هم متفاوت باشه، در این حال جلوه قشنگی هم به کارتون بده که اگر
کتتون رو باز کردین و دیده شد خوشگل باشه. حالا من از این رنگ استفاده میکنم و به کمک این نوار اریب دور تا دور کارم رو اول پاکدوزی میکنم. قبلا هم بهتون گفتم اگر نوار اریبی که از بیرون خریدین اتو نزده باشین، دست بهش نزده باشین، ببینید یه سمتش از اون سمت کوچیک‌تره. حالا دقت هم می‌کنید می‌بینید این سمت کوتاه‌تر از این سمته. برای اینه که وقتی که تاش می‌کنید و می‌خواید لبه کارو پاکدوزی کنید، ببینید یه سمتش تقریبا 1 میل تا 2 میل از اون یکی کوچیک‌تره، کار شما راحت‌تر می‌کنه. اون سمتی که پهن‌تره رو می‌ذارید دست زیر کارتون، نوار اریبتون رو یه ذره بکشید و بعد ببینید اون سمتی که کوتاه‌تره رو میارم روی کار و شروع میکنم از لبه کار دوختن. همین اختلاف 1 میل به شما کمک میکنه که ببینید از پشت کارم دوختتون کاملا روی نوار اریبتون قرار بگیره. به همین ترتیب تا بالای دور تا دور سجافتون رو با یه نوار اریب پاکدوزی میکنید. حتما هم نباید نوار اریبتون مثل نوار اریب من کتان باشه ها. من اینو داشتم. از همین نوار اریبای توری که قیمتش ارزون تره هم میتونید برای پاکدوزی استفاده بکنید. ببینید من سجافمو دورشو پاکدوزی کردم، آماده است. سجافمو میذارم کنار، میرم سراغ قسمت یقه، بالای یقم. برای قسمت بالای یقه که دوتا بریدین بچه‌ها، ما باید الان از این قسمت کار دوخت بزنیم، اینجا رو دوخت بزنیم، بعد اینجا رو دوخت بزنیم. این دوتا گوشه کار گوشه های یقمونه که میخواد بیاد بیرون. فقط دوتا نکته اولی که این گوشه یقه و خیلی تمیز دوخته بشه و کاملا خارج بشه. پس در نتیجه وقتی که دارید دوخت میزنید کار رو، ببینید از این لبه کار که دوخت میزنم میام به این نقطه که میرسم، سوزنمو نمی‌کنم تو پایه چرخ دوباره برگردم به این سمت. یه دونه بخیه رو به صورت اریب میزنم. همون یه بخیه‌ای که به صورت اریب میزنید کمک میکنه گوشه کارتون راحت‌تر بیرون بیاد. پس یعنی چی؟ یعنی از اینجا صاف می‌دوزم، میام به اینجا که رسیدم گوشه کارم یه بخیه کج میزنم، دوباره برمیگردم و بقیه کارو میزنم. این یه نکته دومی که یه دونه از تیکه هامون رو ما از رو اریب در آورده بودیم، یکی از راستا. اونی که از اریب در آوردید رو میذارید دست زیر کارتون، یعنی زیر چرختون میذارید زیر کار و دوخت میزنید، چون اون اریب احتمال کشیده شدنش هست. پس در اینجا میذارم دست زیر و اینو میذارم دست رو دوخت میزنم که اون اریبه در اثر دوخت من کشیده نشه. بریم حالا پای چرخ. باز ببینید بچه‌ها، وقتی به گوشه کار میرسم میتونید از تکنیک لای کار هم استفاده بکنید برای اینکه بتونید راحت‌تر گوشه کار رو برگردونید. ببینید وقتی رسیدم به گوشه، به این حالت نخ رو داخل کار میذارم، خب، و کار رو یه ذره میچرخونم. یه دونه دوخت کج یا اریب میرم، نخ رو میگیرم میبرم داخل به این حالت و بقیه کار رو میدوزم. ببینیم وقتی که برمیگردونم نگاه کنید چقدر کمک میکنه که قشنگ داله یقتون بیاد بیرون. این نخ به این حالت نخ اضافه رو باز میکنم و در میارم. قشنگ مخصوصا برای کارهای ضخیم خیلی خوب جواب میده. برای اینکه دوخت نیش بزنیم بچه‌ها، یادتونه اون قسمتی که از رو اریب بریده بودیم باید دست رومون قرار بگیره. درز رو بخوابونید به سمتی که از راستا خارج کردید. از وسط کار شروع میکنم دوخت نیش رو زدن که بتونم تا گوشه های کار ادامه بدم. اون سمت کار دوختش نیشش رو زدم، میام سراغ این سمت کار. از هر دو طرف درزم رو ببینیم با دستم میکشم و بعد به این حالت نگاه کنید دوخت نیشم رو این سمت از اریب در اومده، این سمت از راستا. درز رو میخوابونم سمت راستای کار و دوخت نیشش رو تا جایی که بتونم میزنم. ببینید الان دوخت نیش رو به سمت راست زدم. حالا نگاه کنید همینجوری هم که کار رو میذارم درز به سمت داخل کشیده میشه و چون قسمت روی از اریبه خودش رو ول میکنه و این خیلی باعث میشه که کارتون قشنگتر بشه. بریم یه اتو بزنیم کارو. نکته مهم وقتی که شما قسمت روی رو از اریب در میارید و اینو از راستا هر کاریش کنید، چون رو اریبه یه مقدار خودش رو ول میکنه، یه مقدار گشادتره. پس وقتی درزای پهلو رو میدوزید میخواید اتو بزنید، ببینید اون راستای کوچیک‌تره دیگه، همین 1-2 میلی که کوچیک‌تره روی پس میزنه به سمت درز پهلوش، میبینید، و باعث میشه که این درز بره به سمت بیرون. برای همین گفتم اگر رویتون رو از روی ببرید خیلی کارتون تمیزتر و قشنگتر میشه. نکته دوم، بعد از اینکه دوخت نیش میزنید، خب ناخودآگاه یه مقدار رویمون که حالت اریب داشت یه ذره کشیده میشه به سمت درز دیگه، چون درز میخواد بره به سمت پشت و یه مقداری ممکنه اینجوری مثل الان که میبینید یه 2 میل قسمت زیرمون از اینجا اضافه بیاد. بعضیا میان به زور دوباره این دوتا رو میذارن رو هم
سنجاق میزنن که وصلش کنن به یقه. بعد چه اتفاقی میفته؟ وقتی که یقه رو میدوزن، این پشت یقه، مثلا اگر اینجا پشت یقه باشه، هی میخواد به سمت بالا کشیده بشه، چون رویش داره کشیده میشه. خب اصلا این کارو نمیکنید. چیکار میکنید؟ این اضافه رو میبرید. اضافه ای که الان پس زده این 2 میل میبرید، هیچ مشکلی ایجاد نمیشه. اجازه بدید تا یقتون بعد از اینکه وصلش کردید حتما خودش بخوابه پشت گردنتون، کشیده نشه به سمت بالا. و نکته بعدی این که بچه‌ها حتما همینجا داله یقه هاتون رو مماس کنید، ببینید اندازه همه یا نه، چون بالاخره چشم دست ممکنه خطا داده باشه. مثلا ممکنه یه میل بیشتر از اون یکی باشه، 2 میل بیشتر باشه. اونا رو حتما چک کنید، کنار هم دیگه بذارید که مطمئن بشید اندازه همه. یقه رو میذارم کنار، میرم سراغ درز سرشون. درزای سرشونمو میدوزم، اگر پنس دارم، برش دارم، هر چی دارم میدوزم تا آماده بشه کارم. خب بچه‌ها، من درز سرشون رو دوختم، آماده است. ببینیم دارم مرحله به مرحله میگم، قدم به قدم میگم، برای کسی که اصلا اولین بارش میخواد یقه رو بدوزه بتونه به راحتی. یادتونه من سجاف آماده کرده بودم، گذاشته بودم کنار. اولین کاری که میخوام بکنم اینه که میام درز جلوی کارم رو ببینید، از این قسمت، ببینید قسمتی که لبه یقمه، برسم به شکست و وصلش کنم بیاد تا پایین. این سمت کار رو و این سمت کار رو اول اینجاها رو میدوزید. یعنی من الان به بالای یقه کاری ندارم. چرا به بالای یقه کار ندارم؟ چون میخوام اول این دوخت رو بزنم، دوخت نیش جلوی کارم رو بزنم، چون با شکست یقه باید تیکه بالا دوخت نیش یک سمت باشه، تیکه پایین یه سمت دیگه باشه. اینو که تموم کردم، بعد برم سراغ وصل کردن تیکه بالای یقه. پس چی شد؟ الان اول قسمت سجافم رو ببینید، این قسمت سجافم آوردم گذاشتم روی کار، از اینجا دوخت میزنم تا پایین، از این ورم دوخت میزنم تا پایین. دیگه به بقیه کار فعلا کاری ندارم. یادتون باشه وقتی که دارید لبه کار با کار اصلی با سجاف رو میدوزید، کار اصلی چون لایی نداره، الان مال من اگه شما کت داشتین میدوختین که حتما کار اصلیتون هم لایی داره. اما اگر مثل کار من مثلا شومیزه، یه لباسیه که لایی نداره، اونو میذارید دست زیر کارتون، که چون اینی که لایی داره خودش به اندازه کافی جمع شده، یه بار دیگه هم به کمک کار پیش بره چرخ جمع نشه. فهمیدین؟ پس میذارم اینو زیر کار و ببینین دوخت میزنم به دوخت شکستم که رسیدم. هم بچه‌ها ببینین یه ذره کار رو میچرخونم، ادامه کار رو باز دوخت میزنم و میرم. خیلی خوب، حالا دوخت زدم. ببینید بچه‌ها، من الان اینجا شکست یقمه، جاشو مشخص کرده بودم. خب یه چرتی تو شکست یقمم داده بودم قبلا که اینو کامل میکنم، از طرف سجافم این چرت رو میدم به این حالت. خب حالا نگاه کنیم، من وقتی که بخوام دوخت نیشم رو بدوزم، الان چون بالای یقه وصل نشده خیلی راحت تره دیگه. وقتی که تا شکست یقه بچه‌ها، قسمتی که سجافه روی کار میاد، از شکست یقه به پایین قسمتی که کار اصلیه میاد روی کار. پس چی کار میکنم؟ میام از ابتدای کار تا شکست یقم که این قسمته، باید دوختم رو، زاپاس دوختم رو به سمت کار اصلی بخوابونم، به این سمت. از شکست یقم به بعد کارم رو باید بچه‌ها برعکس بخوابونم، به این سمت بخوابونم، چون باید دوخت نیشم رو از این ور بزنم. روی کار من دیگه از اونجا به پایین کار اصلیه، سجافم نیست. پس ببینید، برای همین گفتم تیکه بالا رو وصل نکنید که راحت تر بتونید دوخت نیش رو بزنید. از بالای کار که شروع میکنم، دوخت نیش اول تا خط شکست یقه باید سمت کار اصلی باشه، سمت لباسم باشه، نه سمت سجافم. ببینید قشنگ چون چرت زدم توی خط شکستم، به راحتی میتونه به اون سمت خوابیده بشه. خب تا اینجا. به محض اینکه به اینجا رسیدم، از اینجا به پایین یه سانتی بینشون فاصله بدین، درست پشت هم نباشه دوختتون. یه سانت فاصله میدم. دوباره ببینین از اینجا به پایین دیگه کار اصلی میاد رو، دیگه میاد رو قسمت دگمه خورم دیگه، کار اصلی رو میاد، نه سجاف. باید دوخت نیشتون به سمت سجافتون باشه. این کمک میکنه که لباستون درست از خط شکست جدا بشه، یعنی قسمت روی کارتون خودش بدون اینکه حتی اتو هم بخوایم بزنی کاملا. ببینید الان این قسمت کار، قسمت بالای یقه، این قسمت روست. بعد که شکست یقه تموم میشه، ببینید این قسمت روی کاره. نگاه کنید، من الان این تیکم نخو ببرم، ببینید هنوز اتو هم نزدیم، کاملا خوابیده. نگاه کنید، حالا اتو که بخوره که بهتر هم میشه. اینجا تیکه سجاف روه، بعد میاد اینجا تیکه
کار اصلیمون روی، یعنی باید سجافمون بره سمت داخل، اون سمت کارم بدوزم. خب بچه‌ها یه سری جاها رو روی الگو مشخص کرده بودیم، این نقطه و این نقطه و یه نقطه‌ای هم که قراره به درز سرشونه وصل بشه. روی کار اصلیمون هم رو سجاف نه، رو کار اصلیمون هم همین نقاط رو مشخص کرده بودیم. کمک میکنه به ما که بدونیم. ببینید الان این ابتدای داله یقمون بود که علامت زده بودیم، اینو میذاریم اینجا، بعد همینجوری میایم علامتامون رو مشخص کردیم دیگه. نقطه بعدی و نقطه بعدی دور تا دور این کار رو الان باید وصل بکنم به، یعنی یقه اصلی رو، بالا یقه رو به کار اصلی وصل میکنه. وقتی که دارید وصل میکنید حتما حواستون باشه، ببینید این نقطه هایی که توی گوشه قرار داره گردش نکنید، همینجور به صورت گوشه باید دوخته بشه. یعنی مثلا نقطه 1 سانت پایین تر از این نقطه که حالا زاپاس دوختمونه، به این نقطه که رسید دوباره سوزن رو بچرخونید و کج کنید، گرد نکنید کار رو موقع دوختن. بریم پای چرخ تا بهتر براتون توضیح بدم. خب بچه ببینید من یقه رو گذاشتم، کار اصلیم هم زیر، معلومه دیگه چون یقه لایی خورده زخیم تره باید رو باشه، کار اصلی زیر. از همون شروع میکنم، از همون ابتدای یقه. ببینید جایی که علامتش رو زده بودم، چرت زده بودم، با فاصله 1 سانت دوخت میزنم میام جلو. ببینید به این نقطه که میرسم این نقطه رو گرد نکنی، همونجوری که شکست داره شما هم سوزن بذارید داخل و شکست بدید به کارتون، یعنی یه ذره کارتون رو زیر چرخ بچرخونید و ادامه کار رو برید. خب بچه‌ها ببینید من الان اومدم سجاف، ببخشید، کار اصلی رو به یقه بالا، تیکه یقه بالا وصل کردم. حالا وقتشه که بیام تیکه سجافم رو هم به وصل کنم به کار اصلیم. نگاه کنین نقطه تلاقیشون، نقطه توازنشون باید این سرشونه ها باشه. ببینید سرشونه کار اصلیم رو با سرشونه سجافم یکی میکنم و سنجاق میزنم، این خیلی مهمه. و بعد بقیه کار خودش به اون چیز میرسه و شروع میکنم دوخت زدن. از کجا دوخت میزنم بچه ها؟ از لبه کار. ببینیم لبه کار رو که میخوام دوخت بزنم، زاپاس دوخت رو به سمت کار اصلی میخوابونم، چون دیگه دوخت نیش زدیم خودش ناخودآگاه به این ور میخوابه و شروع میکنم دوخت زدن. لبه کار رو میذارم روی هم دیگه. ببینید دور تا دور یقه اصلی و سجافم میرم تا سمت دیگه کار. به این ترتیب سجافم هم به کار اصلیم دوخته میشه. فقط یادتون باشه که این زاپاس دوخت سجاف باید به سمت کار اصلی بخوابه وقتی دارید دوخت میزنید. فقط حواستون بچه‌ها به ابتدا و انتهای سجافتون باشه، دوخت زاپاستون باید به سمت کار اصلیتون برگرده به این حالت. خب بچه‌ها ببینین چرا اینقدر اصرار داشتم که این دوخت باید به سمت کار اصلی برگرده، چون ما اینجا رو دوخت نیش دوخته بودیم. حالا ببینین وقتی که برمیگردونم گوشه داله یقم رو، خب نگاه کنین این دوخت نیش قشنگ میفته پشت کار و باعث میشه که خیلی راحت داله یقتون بیاد بیرون. متوجه شدین؟ برای همین اصرار داشتم که حتما وقتی دارید میدوزید این قسمت زاپاس دوخت رو برگردونید بخوابونید روی کار اصلی. اصلا هم بچه‌ها این اضافه زاپاس دوخت این بالا رو نچینید. چرا؟ این خودش کمک میکنه داله یقتون خیلی بهتر وایسه. ببینید اضافه رو به این حالت بخوابونید، وقتی برمیگردونید و فشارش میدین میاد بالا، این توی دال رو پر میکنه. اون اضافه زاپاس دوخت رو اگر بچینید اینجا خالی میشه، این اینجا رو پر میکنه، باعث میشه دال یقتون خیلی تمیزتر و قشنگتر وایسه. خب بچه‌ها اینم نتیجه کار یقه انگلیسی که ساده ترین و ابتدایی ترین نوع یقه انگلیسی دو تیکه است. همونطور که میبینید دال یقه در حد فاصله خط کارارتون قرار گرفته. من یقه رو خیلی پهن گرفتم واسه اینکه بتونم جزئیاتو خیلی بهتر و بیشتر بهتون نشون بدم. شما میتونید یقه رو باریک‌تر بگیرید، دال رو کوچیک‌تر بگیرید و هر کاری که دلتون میخواد انجام بدید. بعد از این میخوام بهتون یقه های انگلیسی که بازی یقهشون تا خط کمره، یعنی تا حدوداً تا این قسمت های بهتون آموزش بدم که اون الگوسازی مخصوص خودش رو داره. امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه و برای کسایی که اصلا تا حالا یقه انگلیسی ندوختن و اولین بارشونه بتونن همینجور مرحله به مرحله که آموزش دادم پیش برن و یقه انگلیسی ابتدایی رو بدوزید. آماده باشید که یقه انگلیسی حرفه‌ای تری رو با هم دیگه یاد بگیریم و بدوزیم.